من میخوام که سراغ برش زدن عکس برم. برش زدن عکس یکی از کارهایی هستش که خیلی وقتا شما مجبورین اون رو انجام بدین، به علت اینکه یک وقتایی یک قسمتایی از عکس زیادیه و شما میخواین اون قسمت‌ها رو ببرینش. اجازه بدین من از اینجا یک عکس رو باز بکنم. میرم توی این یکی، مثلا الان این عکس رو من روش دوبار کلیک میکنم تا در داخل فتوشاپ باز بشه. الان من میخوام که این عکس رو ببرم، یک قسمتایی از این رو مثلا به نظرم میادش که زیادی هستش و میخوام حذفش بکنم. میرم از اینجا ابزار کراپ رو برمیدارم یا حرف C رو روی کیبوردم فشار میدم. به محض اینکه ابزار کراپ رو انتخابش میکنیم میبینید که یک کادری دور تا دور عکس تشکیل میشه. معنیش چیه؟ یعنی اینکه الان کادر برش من این کادر هستش. اما این کادر چرا ظاهر میشه؟ به این علت که اگر بخواین که قسمتی از عکس رو ببرین به راحتی بتونین روی کادر کلیک بکنین و اون کادر رو به سمت داخل بکشین. یعنی من میتونم بیام این گوشه ها یا در بالا و پایین به این صورت، چپ و راست، یا در گوشه ها. اگر که در بالا و پایین قرار بگیرم فقط یک محور رو کوچیک و بزرگ میکنم. مثلا میتونم محور بالایی رو بکشم به سمت پایین، محور پایینی رو هم بکشم به سمت بالا. همچنین میتونم محور چپ رو بکشم داخل و محور راست رو هم بکشم داخل. اما اگر در گوشه ها کلیک بکنم میتونم تصویر رو به این صورت بکشم به کناره یا هر دوتا محور بالا و چپ رو با هم تغییر بدم یا هر دوتا محور پایین و راست رو با هم تغییر بدم به این شکل. بسیار خب، من الان کادر رو تغییر دادم به این صورت. اما وقتی که من دارم این کادر رو تغییر میدم میتونم خود عکس رو هم کلیک بکنم و در داخل این کادر جابجا بکنم. یعنی الان کادر من همینطور ثابت بمونه اما عکس رو این تو کلیک میکنم و جابجاش میکنم به این شکل. میتونم عکس رو بیارم این طرف یا بیارم این طرف. بنابراین ما هم میتونیم خود کادر رو جابجا بکنیم، هم میتونیم عکس رو در داخل کادر جابجا بکنیم. اما اگر که کادر عکس مناسب نیستش شما میتونید نسبت کادر عکس رو تغییر بدین. فرض بکنیم که شما میخواین این عکس رو مثلا روی صفحه اینستاگرامتون بذارین. بنابراین شما میتونید از اینجا نسبت رو به جای اینکه به صورت مستطیلی باشه روی حالت 1:1 یا اسکوار قرار بدین. وقتی اون رو روی حالت 1:1 قرار میدین بلافاصله کادر شما به صورت مربع در میادش. میبینین الان این کناره های کادر برش شما هستش. حالا هم میتونیم عکس رو در داخلش کلیک بکنیم و جابجا بکنیم به این شکل، هم میتونیم خود کادر رو کوچکتر و بزرگتر بکنیم. اما نکته مهمی که الان اینجا وجود داره اینه که اگر شما روی بالا یا روی پایین کادر کلیک بکنین و بکشین دیگه این محور بالا یا پایینی تغییر نمیکنه، بلکه میبینین کل کادر با هم داره تغییر میکنه. دلیلش چی هستش؟ دلیلش اینه که ما در اینجا انتخاب کردیم که نسبت عکس ما حتما باید 1:1 باشه. یعنی چه گوشه ها رو کلیک بکنین رو بکشین، چه بالا و پایین رو کلیک بکنین، هیچ فرقی نمیکنه. کادر به هر حال مربع میمونه. به همین شیوه شما میتونید کادرهای دیگر هم انتخاب بکنین. مثلا میتونید بگید کادر حتما نسبت 4:5 یا 2:3 یا 16:9 داشته باشه. کادر 16:9 حتما میشناسین، کادری هستش که برای فیلم‌های تلویزیونی خیلی استفاده میشه. میگین این عکس من میخوام که کادر 16:9 داشته باشه. الان وقتی روی کناره هم کلیک بکنم و بکشم باز هم کادر روی 16:9 میمونه و باز هم میتونم عکس رو در داخل کادر 16:9 جابجا بکنم. اما ممکنه براتون سوال پیش اومده باشه که این خطوطی که در اینجا وجود داره چیه؟ اجازه بدین من این فرمان برش رو کنسل بکنم. برای کنسل کردن میتونیم روی این دکمه کلیک بکنیم. این دکمه که علامت ممنوعه فرمان کنسل رو میزنه. من این عکس رو میبندم، میام و یک عکس دیگه رو باز میکنم. مثلا این عکس رو بازش میکنم در داخل فتوشاپ. الان من میخوام که این عکس رو با نسبت مثلا 2:3 برشش بزنم. اولا که میبینیم الان نسبت من 2:3 هستش اما به صورت عمودیه. یعنی اینکه این عرض عکس من 2 و بلندیش یا طولش 3 هستش. اگر من بخوام همین نسبت رو حفظ بکنم اما عکس رو افقی بکنم میتونم با کلیک کردن روی این دوتا فلشی که در اینجا وجود داره به این شکل کادر رو برگردونم. خب الان کادر برگشتش اما هنوز این خطوط رو من دارم میبینم. این خطوط در واقع خطوط طلایی هستش.
حتما در دروس عکاسی خوندین که این خطوطی هستش که چشم رو به خودش جلب میکنه و این نقاط هم نقاطی هستش که بهش نقاط طلایی میگن. یعنی خیلی خوبه که سوژه شما روی این نقاط قرار بگیره. خب حالا فرض بکنیم که مثلا سوژه ما الان این بزی هستش که در اینجاست. خب من میخوام که این رو مثلا صورتش رو بیارم و صورت و بدنش دقیقا روی خط طلایی قرار بگیره. خب من میتونم کادرم رو به همین صورت 2:3 از این طرف ببندم. بسیار خوب. و این رو بیارمش در اینجا، کادر رو از این طرف بیشتر ببندم. بسیار خوب. الان میتونیم ببینیم که این صورت و بدن این بزه اومده روی خط طلایی قرار گرفته و خب اینجا مثلا خط طلایی خیلی، خصوصا این که مثلا صورتش روی این نقطه طلایی قرار گرفته که خیلی خوبه، این نقطه‌ای که در اینجا هستش. بنابراین ما میتونیم از این خطوط استفاده بکنیم برای اینکه سوژه‌مون رو در یک جای خاصی از تصویر قرار بدیم. اما اگر که نمیخواین این خطوط رو ببینین، میتونید از اینجا خطوط دیگر هم امتحان بکنین. اولا که میتونید از اینجا گزینه نور شو رو بزنین که اصلا خطوط رو نبینین به این شکل. اما اگر بخواین ببینینش، مثلا میتونین از اینجا بیان روی این گزینه و خطوط دیگر هم امتحان بکنیم. مثلا حالت گرید رو میتونیم ببینیم که حالت شطرنجی هستش و برای اینکه ما بتونیم یک کادر رو صاف بکنیم از اینا استفاده میکنیم. یا از اینجا میتونیم حالت دایگونال رو ببینیم به این شکل، یا حالت تریانگل رو ببینیم به این صورت، یا حالت مثلا گلدن ریشیو رو ببینیم. البته بگم ببینید در این پایین یک گزینه دیگه رو داریم به نام سایکل اوورلی که حرف او جلوش نوشته شده. معنیش اینه که اگر در این منو، یعنی وقتی که داریم از این منو استفاده میکنیم، حرف او رو روی کیبوردمون فشار بدیم، بلافاصله حالتهای مختلف خود به خود عوض میشه. یعنی مثلا من این رو بذاریم بزرگترش بکنم. بسیار خوب. ببینید حرف او رو یک بار میزنم، این حالت رو میبینیم، بعد این و این و این و این و این. همینطوری من میتونم این شکل اوورلی رو جابجاش بکنم. کنارش هم یه گزینه‌ای داریم شبیه چرخ دنده هستش که از اینجا شما میتونین از حالت کلاسیک این استفاده بکنین. یعنی اینکه چی؟ یعنی میتونین کادر رو جابجا بکنین. چون قدیم توی فتوشاپ شما به جای اینکه اون عکس رو در داخل این کادر جابجا بکنین، خود کادر رو میتونستین به این صورت جابجا بکنین. مثلا شما میتونید از اینجا این رو فعالش بکنین، یا نه دوباره برگردیم به همین حالتی که اون در واقع خود عکس رو جابجاش میکنیم به این شکل. البته اینجا یه سری گزینه‌های دیگه هم داره. مثلا فرض کنین شما میتونید رنگ این بیرون رو تغییر بدین به این شکل از اینجا، یا مثلا میتونید خودتون یک رنگی بهش بدین، یا اینکه مثلا میتونید شدت اون رنگ رو بیشتر یا کمتر بکنین. مثلا اینقدر باشه شدتش، 50% باشه میبینین کم رنگ تر شده، یا مثلا 80% باشه میبینید که این لبه پررنگ‌تر شده. یه سری قابلیت جدیدی که در داخل فتوشاپ اومده. اما یک نکته خیلی مهمی که در اینجا وجود داره این گزینه هست، گزینه Delete Cropped Pixel. یعنی اینکه بعد از برش آیا شما میخواین که این پیکسل هایی که برش زدین باقی بمونه یا میخواین که از بین بره و پاک بشه. الان این پیکسل ها قرار پاک بشن، ببینین قرار دلیت بشن. بذاریم من این کادر یه خورده کوچکتر بکنم به این شکل، این رو هم میارمش وسط. خب اگر که الان من این رو بخوام دلیتش بکنم، بذاریم من منوی لیر رو بهتون نشون بدم. ببینین الان من روی حالت کراپ پریویو هم. اگر من این رو اوکی بکنم، یعنی این کادر رو الان بستم، الان این کادر برش رو بستم، من میخوام دیگه عکس رو ببرم، دیگه کاری ندارم، میخوام ببرمش بره. اگر بخوام ببرمش روی این گزینه کلیک میکنم، بلا فاصله عکس برش میخوره. اما بذاریم ببینیم در اینجا چه اتفاقی افتاده. اون کراپ پریویو روی خود بک‌گراند اتفاق افتاد. الان من عکسم عکس بک‌گراند هستش که کاملا دور تا دورش برش خورده. یعنی اگر من این قفل الان باز بکنم و این لایه رو جابجا بکنم، میبینید که این پیکسل های کناری رو دیگه ندارم. ببینید این پیکسل های کناری به طور کامل حذف شده. خب بذاریم من با زدن کنترل زد به عقب برگردم و یک بار دیگه. خب الان هنوز عکس من برش نخورده. ببینید توی اولین مرحله هستم که اوپن کردم عکس رو. حالا دوباره من میام ابزار کراپ رو برمی‌دارم. این دفعه میخوام این رو ببرمش. مثلا میام این رو هم کادر میبندم به این شکل. این بز رو هم میارم میذارم اینجا. بسیار عالی.
اما این بار گزینه دیلیت کراپ پیکسل رو غیر فعال میکنم. خب ببینیم چه اتفاقی میافته. وقتی دکمه اینتر رو من میزنم، یا حالا فرقی نمیکنه، میتونم علامت چک مارک اون بالا رو بزنم. الان که من این عکس رو بریدم، ببینین لایه من دیگه بک‌گراند نیست، تبدیل به یک لایه خالی شده. و جالب اینجاست که اگر من این لایه رو حرکت بدم با ابزار موو، اگر من این رو حرکت بدم، بقیه عکس رو من در اینجا دارم و بعد میتونم هر زمان که لازم شده شون رو برش گردونم. یعنی در واقع من عکس رو بریس زدم، اما اون چه که در بیرون عکس بودش پاک نشده، فقط مخفی شده. این یک روشی هستش که شما میتونید ازش استفاده بکنین برای بریس زدن عکس و زمانی که مطمئن نیستین آیا به دور تا دور عکس نیاز دارین یا نه. اگر که این کار رو بکنین، دور تا دور عکس باقی میمونه. یک زمانی اگر لازمتون شد میتونین دوباره اون رو برش گردونین.